این که تو تاریخ داره، روایت هم داره. حر در یه برخورد تندی که با امام حسین علیه السلام کرد، چند بار هیچ جلوشون گرفت، با 1000 نفر اومد جلو، گفت نمیذارم از اینجا برید، نمیذارم از اینجا برید، نمیذارم برگردید. امام حسین هم میدونستن نمیخواستن از اونجاها برن، اما برای امتحانه، برای این چیزا پیدا بشه. به امام حسین صلوات الله علیه به حر فرمودن ثکلت که امک. غالبا افراد این را به عنوان نفرین برداشت کردن، یعنی مادرت به عزایت بنشیند، اینجوری معناش کرد. من به ذهنم میاد که شاید این خبر باشه نه انشاء به قول علما، نفرین نی. امام حسین میدونستن که حر خواهد توبه کرد و خواهد در رکاب امام حسین علیه السلام کشته شد و مادرش زنده است، اون وقت مادرش به عزاس خواهد نشست. اگه امام حسین میخواستن به عنوان اخبار بفرمان که مادرت خواهد به عزات نشست، نه اینکه مادرت به عزات بنشیند. چجوری میگفتن؟ بنابود بگن مادرت به عزات، یعنی بگن تسکلک امک مثلا. خب مگه مستقبل محقق الوقوع به ماضی تعبیر نمیشه؟ سکلت که امک همون تسکلک امک.